با توجه شما گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی. سامیان گرامی، حالا گفتار 19 را از روی یکی از شاهکاری‌های بی‌نظیر ادبیات فارس و تاجیک، بستان سعدی، در قرائت عبدالرشید خوجمخلوف بشنوید. در اقصای عالم بگشتم بسی، بسر بردم ایام با هر کسی. تمتع به هر گوشه یافتم، ز هر خرمنی خوشه یافتم. ادامه باب 4 در تواضع. تواضع سری رفعت افرازد، تکبر به خاک اندر اندازد. به گردن فتد سرکشی تند خوی، بلندیت باید بلندی مجوی. یکی را چو سعدی دل ساده بود، که با ساده روی در افتاده بود. جفا بردی از دشمنی سخت گوی، ز چوگانی سختی بخستی چو گوی. با کین چین بر ابرو نینداختی، ز یاری به تندی نپرداختی. یکی گفتش آخر تو را ننگ نیست، خبر زین همه سیلی و سنگ نیست. تنی خویشتن سغبه دونان کنند، ز دشمن تحمل زبونان کنند. نشاید ز دشمن خطا درگذاشت، که گویند یارا و مردی نداشت. بدو گفت شیدای شوریده سر، جوابی که شاید نبشتن به زر. دلم خانه مهر یار است و بس، از آن می نغنجد در او کین کس. چه خوش گفت بهلول فرخنده خوی، چو بگذشت بر عارفی جنگجوی. گر این مدعی دوست بشناختی، به پیکار دشمن نپرداختی. گر از هستی حق خبر داشتی، همه خلق را نیک پنداشتی. شنیدم که لقمان سیه فام بود، نه تن پرور و نازک اندام بود. یکی بنده خویش پنداشتش، زبون دید و در کاری گل داشتش. جفا دید و با جور و قهرش بساخت، به سال سرای ز بهرش بساخت. چو پیش آمدش بنده رفته باز، ز لقمانش آمد نهیب فراز. به پایش در افتاد و پوزش نمود، بخندید لقمان
که پوزیش چی سود؟ بساری ز جورت جگر خون کنم، به یک ساعت از دل بدر چون کنم. ولی هم ببخشایم ای نیک مرد، که سودی تو ما را زیانی نکرد. تو آباد کردی شبستان خویش، مرا حکمت و معرفت گشت بیش. غلامی است در خیلم ای نیک بخت، که فرمایمش وقتها کاری سخت. دیگر ره نیازارمش سخت دل، چو یاد آیدم سختی کاری گل. هر آن کس که جوری بزرگان نبرد، نسوزد دلش بر ضعیفان خود. گر از حاکمان سختت آید سخن، تو بر زیر دستان درشتی مکن. نکو گفت بهرام شه با وزیر، که دشوار با زیر دستان مگیر. تواضع سری رفعت افرازده، تکبر به خاک اندر اندازده. به گردن فتد سرکشی تند خوی، بلندیت باید بلندی مجوی. شنیدم که در دشت صنعا جنید، سگی دید برکنده دندان صید. ز نیروی سرپنجه شیرگیر، فرو مانده عاجز چو روباه پیر. پس از عزم آهو گرفتن به پی، لگد خوردی از گوسفندان حی. چو مسکین و بی طاقتش دید و ریش، بدو داد یک نیمه از زاد خویش. شنیدم که می گفت و خوش می گریست، کی داند که بهتر ز ما هر دو کیست. بظاهر من امروز از این بهترم، دیگر تا چه راند قضا بر سرم. گرم پای ایمان نلغزد ز جای، به سر بر نهم تاج عفو خدای. وگر کسوتی معرفت در برم، نماند به بسیار از این کمترم. که سگ با همه زیشت نامی چو مرد، مرو را به دوزخ نخواهند برد. رهین است سعدی که مردانی راه، به عزت نکردند در خود نگاه. از آن بر ملایک شرف داشتند، که خود را به از سگ نپنداشتند. یکی بربط در بغل داشت مست، به شب در سری پارسای شکست. چو روز آمد آن نیک مردی سلیم، بری سنگ دل برد یک مشت سیم. که دوشینه معذور بودی و مست، تو را و مرا بربط و سر شکست. مرا به شد آن زخم و برخاست بیم، تو را به نخواهد شد الا بسیم.
از این دوستان خدا بر سرند، که از خلق بسیار بر سر خورند. شنیدم که در خاکی وخش از میهان، یکی بود در کنج خلوت نهان. مجرد به معنی، نه عارف به دلق، که بیرون کند دست حاجت به خلق. سعادت کشاده دری سوی او، در از دیگران بسته در روی او. زبان آوری بی خرد سعی کرد، زی شوخی به بد گفتنی نیک مرد. که زینهار از این مکر و دستان و ریو، بجای سلیمان نشستن چو دیو. دمادم بشویند چون گربه روی، طمع کرده از صید موشان کوی. ریاضت کش از بحر نام و غرور، که طبل تهی را رود بانگ دور. همی گفت و خلق برو انجمن، بر ایشان تفرج کنان مرد و زن. شنیدم که بگریست دانای بخش، که یا رب مر این بنده را توبه بخش. وگر راست گفتی خداوندی پاک، مرا توبه ده تا نگردم هلاک. پسند آمد از عیب جوی خودم، که معلومی من کرد خوی بدم. گرانی که دشمنت گویند مرنج، ورو نیستی گو برو باد سنج. اگر ابله مشک را گنده گفت، تو مجموع باش او پراکنده گفت. وگر می رود در پیاز این سخن، چنین است گو گنده مغزی مکن. نگیرد خردمند روشن ضمیر، زبان بند دشمن ز هنگامه گیر. نه آیین عقل است و رای و خرد، که دانا فریبی مشعبد خورد. پسی کار خویش آن که عاقل نشست، زبانی بداندیش بر خود ببست. تو نیکو رویش باش تا بدسگال، نیابد به نقصی تو گفتن مجال. چو دشوارت آمد ز دشمن سخن، نگر تا چه عیبت گرفت آن مکن. جز آن کس ندانم نکوگوی من، که روشن کند بر من آهوی من. گرت عقل و رای است و تدبیر و هوش، به عزت کنی پند سعدی به گوش. که اغلب در این شیوه دارد مقام، نه در چشم و زلف و بناگوش و خواب. کسی مشکلی بود پیش علی، مگر مشکلش را کند منجلی. امیری عدوبند کشور کشای، جوابش بگفت
از سر علم و رای. شنیدم که شخصی در آن انجمن بگفتا چنین نیست یا بوالحسن. نرنجید از او حیدری نامجوی، بگفتر تو دانی از این به بگوی. بگفت آنچه دانست و بایسته گفت، بگل چشمه خور نشاید نهفت. پسندید از او شاه مردان جواب، که من بر خطا بودم و بر صواب. به از ما سخنگوی دانا یکیست، که بالاتر از علم او علم نیست. گر امروز بودی خداوندی جاه، نکردی خود از کبر در وی نگاه. بدر کردی از بارگه حاجبش، فرو کوفتندی به ناواجبش. که من بعد بی آبرویی مکن، ادب نیست پیشی بزرگان سخن. یکی را که پندار در سر بود، مپندار هرگیز که حق بشنود. ز علمش ملال آید از وعظ ننگ، شقایق به باران نروید ز سنگ. گرت دوری دریای فضل است خیز، به تذکیر در پای درویش ریز. نبینی که از خاک افتاده خار، بروید گل و بشکفد نوبهار. مریزی حکیم آستین‌های دور، چو می بینی از خویشتن خواجه پور. به چشمی کسان در نیاید کسی، که از خود بزرگی نماید بسی. مگو تا بگویند شکرت هزار، چو خود گفتی از کس توقع مدار. گدایی شنیدم که در تنگ جای، نهادش عمر پای بر پشت پای. ندانیست درویشی بیچاره کوست، که رنجیده دشمن نداند ز دوست. برآشوفت بر وی که کوری مگر، بدو گفت سالاری عادل عمر. نکورم ولیکن خطا رفت کار، ندانستم از من گنه درگذار. چو منصف بزرگان دین بوده اند، که با زیر دستان چنین بوده اند. بنازند فردا تواضع کنان، نگون از خجالت سری گردنان. اگر می بترسی ز روزی شمار، از آن کس تو ترسد خطا درگذار. مکن خیره بر زیر دستان ستم، که دستیست بالای دستی تو هم. حکایت کنم از جفا گستری، که فرماندهی داشت بر کشوری. در ایام او روز مردم چو شام، شب از بینی او خواب مردم حرام. یکی خوب کردار و خوشخوی بود،
که بدسیرتان را نکوگوی بود. به خوابش کسی دید چون درگذشت، که باری حکایت کن از سرگذشت. دهانی به خنده چو گل باز کرد، چو بلبل به صوتی خوش آغاز کرد. که بر من نکردند سختی بسی، که من سخت نگرفتمی بر کسی. چنین یاد دارم که سقای نیل، نکرد آب بر مصر سال سبیل. گروه سوی کوهساران شدند، به فریاد خواهان باران شدند. گریستند و از گریه جوی روان، نیامد مگر گریه آسمان. به ذوالنون خبر داد از ایشان کسی، که بر خلق رنج است و سختی بسی. فروماندگان را دعایی بکن، که مقبول را رد نباشد سخن. شنیدم که ذوالنون به مدین گریخت، بسی بر نیامد که باران بریخت. سبوک عزمی باز آمدن کرد پیر، که پر شد به سیلی بهاران غدیر. بپرسید از او عارفی در نهفت، چه حکمت در این رفتنت بود؟ گفت شنیدم که بر مرغ و مور و ددان، شود تنگ روزی به فعل بدان. در این کشور اندیشه کردم بسی، پریشان تر از خود ندیدم کسی. برفتم مبادا که از شر من، ببندد دری خیر بر انجمن. بهی بایدت لطف کن کان بیهان، ندیدندی از خود بتر در جهان. تو آنگه شوی پیش مردم عزیز، که مر خویشتن را نگیری به چیز. بزرگی که خود را به خردی شمرد، به دنیا و عقبی بزرگی ببرد. از این خاکدان بنده پاک شد، که در پای کمتر کسی خاک شد. الا ای که بر خاک ما بگذری، به خاک عزیزان که یاد آوری. که گر خاک شد سعدی او را چه غم، که در زندگی خاک بوده است هم. به بیچارگی تن فرا خاک داد، وگر گردی عالم برآمد چو باد. بسی بر نیاید که خاکش خورد، دیگر باره بادش به عالم برد. نگر تا گلستانی معنی شکفت، برو هیچ بلبل چنین خوش نگفت. عجب گر بمیرد چنین بلبلی، که بر استخوانش نروید گلی. باب پنجم، در ریزا. شب زیت فکرت همی سوختم، چراغی بلاغت می افروختم. پراکندگوی حدیثم شنید،
جز احسنت گفتن طریقی ندید. هم از خوبس نوع در آن درج کرد، که ناچار فریاد خیزد ز درد. که فکرش بلیغ است و رایش بلند، در این شیوهی زهد و طامات و پند. نه در خشت و کوپال و گرزیگران، که این شیوه ختم است بر دیگران. نداند که ما را سری جنگ نیست، وگرنه مجالی سخن تنگ نیست. توانم که تیغی زبان برکشم، جهانی سخن را قلم کرکشم. بیا تا در این شیوه چالیش کنیم، سری خصم را سنگ بالیش کنیم. سعادت به بخشایشی داور است، نه در چنگ و بازوی زورآور است. چو دولت نبخشد سپهری بلند، نیاید به مردانگی در کمند. نه سختی رسید از ضعیفی به مور، نه شیران به سرپنجه خوردند و زور. چو نتوان بر افلاک دست تاختن، ضروری است با گردشش ساختن. گرت زندگانی نه بیشت است دیر، نه مارت گزاید نه شمشیر و شیر. وگر در حیاتت نمانده است بحر، چنانت کند نوش دارو که زهر. نه رستم چو پایانی روزی بخورد، شغاد از نهادش برآورد گرد. شنوندگان ارجمند، شما گفتاری 19 را از روی بوستان سعدی در قرائت عبدالرشید خوجمقلوف شنیدید. کارگردان برنامه شیرعلی نغزلی. پایان گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی.